میخواستم از کنم خدمت تو جان. این که زائرا پیاده میدن کربلا، پاهاشون زخمی میشه، خاکی میشه، هیچ کدومشون مریض نمیشن. نه. و دوم این که 3-4 سال 5 سال پیش از طرف بهداشت جهانی رفته بودن مشهد، همه جا رو بررسی کرده بودن ببینن که مثلا اون جاهایی که مردم میبوسن مثلا چطوریه. از هیچ جا هیچ گونه ویروسی میکروبی پیدا نکرده بودن. خدمتتون عرض کردم. خدا خیرتون بده، خدا سلامتی بده، خدا عافیت بده. خیلی متشکرم. اصلا جماعتی که میگوین در به خانه امیرالمومنین اصلا ویروس داره، او کافره. یقین بدانید، خب بهترین دلیل برای نجس بودن و کافر بودن مناسبی بودن خامنه ای و اتباعان که در به حرم حضرت معصومه سلام الله علیها را نبوسید که ویروس داره. لا اله الا الله. این حرف را نمیگوید مگر کافر، این حرف را نمیگوید مگر انسان نجس. خوب فکر بکنید، مردم دروغ میگویم؟ خوب فکر بکنید، در به خانه امیرالمومنین شکی هست؟ در به خانه امام رضا علیه السلام در به خانه خدا هست؟ کسی که در این مسئله شک دارد او کافره. کسی که بگوید اونجا ویروس دارد این را نبوسید، او دشمن خدا هست، دشمن پیغمبر، او دشمن قرآن، او نجس هست، او ناسبی هست، او خارجی هست، او کافره. شکی نکنید. الحمدلله، شکر خداوند متعال که ما را از مخالفین خامنه ای قرار داد، که ما از اول این نجس را لعنت میکردیم. از اون اول سجده میکردم برای نوعد. اما زمان که طلبه بودم، ایران بودم، هیچ کسی هم نمیدانست. بله، بین خودم و خدایم همیشه در سجده اینا را لعنت میکردم، از اینا نابودی اینها را از خدا میخواستم. شکر پروردگار عالم، شکر خداوند متعال ما را از مخالفین این جماعت قرار داد پروردگار عالم. بله، و الحمدلله رب العالمین که ثابت شد که این جماعت چقدر فاسد هست.